دوستان عزیز سلام، به کانال آشپزی با زیبا خوش اومدین. امروز میخوام دستور کیک موزی رو بهتون آموزش بدم. لطفاً تا آخر این ویدیو ما رو همراهی کنید. اول 2 تا موز رو له میکنم. و بعد 2 تا تخم مرغ رو اونقدر هم میزنم تا یکم پف کنه. الان 1 لیوان شکر رو در 2 مرحله به تخم مرغامون اضافه میکنم. اگه موزهاتون رسیده بود میتونید از شکر کمتری استفاده کنید. دور ظرفتون هم مرتب با لیسک تمیز کنید تا موادتون کامل با هم مخلوط بشه. وقتی شکرها داخل مواد حل شد، بهش موزا رو اضافه میکنم و خوب مخلوط میکنم. الان 1 لیوان روغن و 1/4 لیوان شیر رو به موادم اضافه میکنم و خوب مخلوط میکنم. لیوان آرد و 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر رو
3 بار با هم الک میکنم و در چند مرحله به مواد اضافه میکنم و با لیسک آروم هم میزنم. من قالبم رو از قبل با کره چرب کردم و کمی گردو خورد شده کف قالب میریزم و بعد مواد کیک رو هم روش میریزم. من فر رو از قبل با دمای 170 درجه گرم کردم. قالب کیک رو در طبقه وسط فر به مدت 40 دقیقه میذارم تا کیکمون بپزه. و برای تزیینش هم از یه موز و خامه فرم گرفته استفاده کردم. بفرمایید دوستان، کیک ما حاضر شده. اگه از این ویدیو خوشتون اومده لطفاً لایک کنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید و حتما برای دوستانتون به اشتراک بذارید.